سلام به همه شما دانش آموزای عزیز پایه نهم. با فصل سوم در خدمتتون هستیم، درس پنجم. این درس که درس آخره در مورد چند ضلع‌های متشابه. تو این ویدیو قراره یاد بگیریم چجوری دو تا شکل متشابه هن، اصلا تشابه چیه، نسبت تشابه چیه و نکته‌های مهم و سوالای کاربردی رو با هم کار می‌کنیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش. بیایم اول ببینیم تشابه چیه. تعریف تشابه اینه: هرگاه در دو چند ضلعی ضلع‌ها با نسبت برابر تغییر کنند، حالا یا کوچک یا بزرگ و یا ثابت باشد، فرقی نداره، ولی زاویه ها تغییر نکنند. حالا این تعریف طولانی چیه؟ ببین، فکر کن دو تا شکل داریم، میخوایم اندازه‌شون رو تغییر بدیم. تو تعریف تشابه اومده زاویه ها تغییر نکنه اما طول اضلاع میتونه کم و زیاد شه. دقیقاً مثل حالتیه که رو گوشی یه چیزی رو زوم میکنی. وقتی زوم میکنی یه تصویری رو به تو بزرگتر نشون میده، اما زاویه ها و فرم کلی شکل همون چیزیه که از قبل بوده، فقط اندازه ضلع ها عوض شده. یه مثال به عمل کنیم. به این مثال توجه کن. دو تا شکل داریم، یه مربع کوچیک، یه مربع بزرگتر. این دو تا شکل دقیقاً اگه ضلع های این مربع باشه یک، این شده 4. زاویه ها چی هستند توی مربع؟ همیشه زاویه 90 درجه است. این دو تا شکل به هم میگیم متشابه. چرا؟ اینجا ضلع ما بوده 1، اینجا ضلع های ما شده 4، ولی زاویه ها همون 90 بودن، اینجا 90 هستن. پس این دو تا شکل متشابه هستند. بریم این نکته رو بررسی کنیم، این تشابه رو بیشتر متوجه بشیم. تو این نکته میخوایم بررسی کنیم فرق تشابه و هم نهشتی در چیه. اگه هنوز نمیدونی هم نهشتی چیه، درس قبلی همین فصل ویدیوش لینکشو اینجا میذارم، حتما برو ببین. ببین، در هم نهشتی ما میگفتیم وقتی دو تا شکل هم نهشتن تمام اضلاع با هم برابرند و از طرفی تمام زاویه ها هم با هم برابرند. پس در هم نهشتی هم اضلاع برابر بودن هم زاویه ها. تو هم نهشتی دو تا شکل دقیقاً یکسان بودن، بر هم منطبق بودن. اما در تشابه چیه؟ ببین، در تشابه تمام اضلاع با نسبت خاصی تغییر کرده اند و از طرفی هم تمام زاویه ها برابرند. پس در تشابه ما فقط زاویه های برابر داریم، ولی اضلاع میگه با نسبت خاصی تغییر کردند. یعنی چی؟ یه مقدار دقت کنی. ببین، توی هم نهشتی ما دقیقاً دو تا شکل یکسان داشتیم، ولی توی تشابه همون شکل اندازش یا بزرگتر شده یا کوچکتر شده. و یا در تعریف تشابه ممکنه شکل هیچ تغییری نکرده باشه، یعنی با یک نسبت یک واحد یک تغییر کرده باشه. مثلا ببین، این مربع و این مربع دقیقاً یکسانن، اندازه هاشون دقیقاً با هم یکسانه. این دوتا در واقع هم نهشت هم هستن، متشابه هم هستن. چجوری؟ تغییرشون فقط چی بوده؟ به نسبت یک تغییر کردن. اگه این 2 سانتی متر بود، این هم 2 سانتی متره، به نسبت یک با هم دیگه تغییر کردن. پس یک چیز مهم از این میاد بیرون، اینجا رو دقت کن. هم نهشتی نوعی تشابه است که شکل ها به نسبت یک تغییر کرده اند. بسیار مهمه. و از این یه چیز دیگه مهم هم میشه به دست آورد. من اینجا می نویسم. ببین، همیشه هر هم نهشتی یک تشابه است. یعنی چی؟ ببین، این دوتا با هم نهشتن، درسته؟ چون هم نهشتن تمام اضلاع برابره، تمام زاویه ها برابره، پس میشه گفت این شرطو که داره، زاویه ها برابر هستن، اضلاعش هم با نسبت خاصی تغییر کردن، با نسبت یک، دقیقا همون تکرار شده. پس هر چیزی که هم نهشت باشه متشابه هم هستش. اما از اون طرف ولی هر تشابه لزوما هم نهشتی نمی باشد لزوما. یعنی ممکنه مثلا این دو شکل متشابه هم، ممکنه اینا هم نهشتن باشن، ولی لزوما اینطوری نیست. مثلا ببین، یه شکل، یه مثلث اینجا دارم، یه مثلث هم اینجا دارم، این دوتا متشابه هن اما هم نهشتن؟ نه، اندازه ها تفاوت داره با هم.
این نکته مهم بود که ممکنه سوالات زیادی ازش مطرح بشه. بحث بعدی نسبت تشابهه. دو تا شکل در نظر بگیرین ABC، A'، B'، C'. دو تا مثلث متشابهن. اینجوری نشون میدیم A مثلث ABC متشابه است با مثلث A'، B'، C'. پس چیزی که اینجا متوجه شدیم این علامت تشابهه. ببین اینجا مشخصه زاویه C با C' برابره، B با B' برابره، A هم با A'. حالا ما گفته بودیم همیشه تو مثلث‌ها و شکل‌های متشابه اندازه اضلاع به یه نسبت خاصی تغییر میکنه. بیا اندازه اضلاع نسبتاشون اینجا بنویسیم. ضلع AB به ضلع A'، B' نسبتش برابر با ضلع BC به B'، C' و اینم برابر با AC به A'، C'. اینجا رو شکل نشون بدیم. ببین AB به A'، B' برابر با BC به B'، C' برابر با AC به A'، C'. همه اینا نسبتشون برابر با عددیه که ما بهش میگیم نسبت تشابه. در واقع نسبت تشابه میگه این دو تا شکل اضلاعشون با چه نسبتی با هم اختلاف دارن. الان تو این سوال نسبت تشابه رو به دست بیاریم. اولی گفته AB به A'، B'. AB 2، A'، B' چنده؟ 3، 2/3. BC 6، B'، C' هم 9. این 6 9. AC 4، A'، C' هم 6. ببین اگه اینا همه رو ساده کنیم این 6 9 هر دو تقسیم بر 3 این میشه 2، این میشه 3. اینم تقسیم بر 2 میشه 2، اینم میشه 3. پس همشون برابر 2/3 هستند. الان این 2/3 چیه؟ نسبت تشابه. لایکو بزن بریم دو تا سوال حل کنیم. سوال 1. اگر دو شکل زیر متشابه باشند طول x رو به دست آورید. دو تا مستطیل بهم داده میگه متشابهن و طول این x رو ازم میخواد. ببین ما میدونیم توی دو تا شکل متشابه اضلاع نظیر با یک نسبت خاصی تغییر میکنن. تو این شکل ببین این عرض مستطیله، اینم عرض مستطیله. پس اگه 3/4 رو در نظر بگیریم طول هاشون هم با همون نسبت تغییر کرده. طول این چیه؟ x. طول این چیه؟ 12. پس 3/4 3/4 برابر x به 12 میشه. x به 12. حالا به راحتی x به دست میاد. اینجا 4 ضرب در چند شد؟ 12 ضرب در 3. پس 3 هم اگه ضرب در 3 بشه این x به دست میاد. 3 تا میشه 9 تا. به همین سادگی. سوال 2. اگر BC موازی DE باشد طول DE رو به دست آورید. این BC و DE میگه موازی هستند، طول اینو به دست بیار. حالا ببین اینجا گفته موازی هستند. این ضلع AC رو در نظر بگیر. یه خط موربیه اومده این دوتا رو قطع کرده. پس میشه به دست آورد این زاویه و این زاویه با هم برابر هستن. حالا پارخط AB رو در نظر بگیر. دوباره این دو تا خط موازی یه خط مورب ازش رد شده. پس زاویه D که اینجا وجود داره با زاویه B برابر میشه. حالا دو تا مثلث رو در نظر بگیر. ADE ABC. این بنویسم ADE ABC. دقت کن زاویه A اینجا مشترکه، در هر دو وجود داره. ADE این زاویه، این زاویه، این زاویه. ABC این زاویه، این زاویه، این زاویه. زاویه D و B هم گفتیم برابره. این دوتا بذارم که این دوتا برابر باشن، این دوتا برابر باشن. چون تو این دوتا مثلث زاویه های نظیر دقیقاً با هم برابرن، میشه گفت این دوتا با هم متشابه هستند. حالا سوال از ما چی میخواد؟ طول این ضلع میخواد. یه چیزی رو میدونیم که نسبت تشابه توی شکل‌های متشابه همیشه برابره. یه ضلع از این رو در نظر میگیرم، از این کوچیکه عادی رو در نظر میگیرم، به نسبت همین ضلع تو مثلث بزرگه چی میشه؟ AB بر روی AB برابر چی میشه؟ این ضلع DE رو در نظر میگیرم، اینجا BC رو در نظر میگیرم. DE بر روی BC. پس این ضلع به ضلع بزرگتر میشه این ضلع به ضلع بزرگتر. حالا عدد بذاریم. ببین عادی رو به من داده چند؟ 2. آبی رو داده چند؟ 2 و 3 با هم میشه چند؟ 5. دی ای رو نداده میخواد. بی سی رو هم گفته 2.5.
ببین چی شده؟ 5 شده 2.5 تقسیم بر 2 شد. شما هم 2 رو تقسیم بر 2 میکنید، جواب میشه چی؟ برابر میشه با 1. تموم شد رفت. سوالای تشابه به همین راحتی بودن که دیدیم. ممنون تا اینجا همراهم بودی. من تو ویدیو بعدی اومدم تمام سوالات فصل 3 رو از درس اول تا درس 5 سوالات مهم و کاربردیشون رو بررسی کردم و توی ویدیو قرار دادم. حتما برو ویدیو رو ببین. ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن. نظر و انتقاد و پیشنهادم داری تو کامنت ها ازم بپرس. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.